سلام به همه شنونده های عزیز کانال رها. امیدوارم حال دلتون خوب باشه و اگه هم دلتون این روزها کمی خسته است، امیدوارم این چند دقیقه جایی باشه برای نفس کشیدن و آروم شدن، برای آرامش دلهامون، برای اینکه کمی از شلوغی ذهن فاصله بگیریم. خواستم امروز برم سراغ حافظ، نه برای پیش بینی، نه برای جواب قطعی گرفتن، بلکه فقط برای همنشینی با یک شعر عمیق و شنیدن حرفهایی که انگار آروم و بی صدا مستقیم با دلمون صحبت میکنه. حافظ رو اینطوری میخونیم و قسمش میدیم به شاخ نباتش، نه از بالا نه با قضاوت، بلکه کنار هم مثل دوتا دوست که در سکوت نشستن و به یک حرف قدیمی تازه گوش میدن. اگه دوست دارین چند ثانیه چشماتون رو ببندین، نفستون رو آروم کنید و نیت کنید. فقط اجازه بدین دلتون حضور داشته باشه. همین. کتاب حافظ رو باز می‌کنیم. غزل 98 که میگه اگر به مذهب تو خون عاشق است مباح، صلاح ما همه آن است کان تو راست صلاح. سواد زلف سیاه تو جاعل الظلمات، بیاض روی چو ماه تو فالق الاصباح. ز چین زلف کمندت کسی نیافت خلاص، از آن کمانچه ابرو و تیر چشم نجاح. ز دیده‌ام شده یک چشمه در کنار روان، که آشنا نکند در میان آن ملاح. لب چو آب حیات تو هست قوت جان، وجود خاکی ما را از اوست ذکر رواح. بداد لعل لبت بوسه‌ای به 100 زاری، گرفت کام دلم زو به 100,000 الحاح. دعای جان تو ورد زبان مشتاقان، همیشه تا که بود متصل مساح و صباح. صلاح و توبه و تقوا ز ما مجو حافظ، ز رند و عاشق و مجنون کسی نیافت صلاح. حافظ در این غزل میگه اگر راهی که تو نشون میدی راه عشق و دلدادگیه، حتی اگه این راه با رنج و فداکاری همراه باشه، من همون رو به صلاح خودم میدونم، چون به درستی راه تو اعتماد دارم. اون معشوق رو این گونه توصیف میکنه: سیاهی زلف تو شبیه تاریکی عمیقه و روشنی چهرت مثل سپید دم تاریکی رو میشکافه. یعنی در کنار هم تاریک هست هم نور. میگه از دام زلف تو و از تیر نگاه و کمان ابروت هیچ کس جان سالم به در نبرده. همه دل باخته میشن و گریزی نیست. میگه اشکهای من اونقدر جاری شده که مثل چشمه‌ای روانه، چشمه‌ای که حتی قایقران هم راه عبور از اونو نمیدونه. لب تو مثل آب حیاته و جان ما از همون زنده میشه.
حتی این وجود خاکی و خسته ما از همون لب نیرو میگیره. میگه با خواهش و زاری بوسه گرفتم و همون دل منو کامل راضی کرده. دعای تو همیشه بر زبان مشتاقان جاریه، صبح و شب بی وقفه. و در پایان میگه از من عاشق انتظار زهد و توبه و پرهیز نداشته باش، چون از عاشقی و دیوانگی هیچ کس به راه حسابگرانه نرسیده. خب اگر آماده این میریم سراغ تفسیر این غزل تا ببینیم حافظ با این غزل میخواسته چه پیامی رو به ما برسونه. این غزل شعری درباره پذیرش راه عشقه، نه عشقی ساده و سطحی، بلکه عشقی که میدونی گاهی درد داره، گاهی اشک داره، گاهی از تو چیزی رو میگیره اما در عوض به دلت معنا میده. حافظ انگار خیلی آروم به ما میگه اگه دلت جایی بنده، اگه چیزی یا کسی رو دوست داری که با خودش سختی آورده، این لزوماً اشتباه نیست. گاهی وقتا دلمون راهی رو انتخاب میکنه که عقل حسابگر ما دوستش نداره، باهاش کنار نمیاد، منطقش رو درک نمیکنه. اما آرامش واقعی همیشه از حساب و کتاب نمیاد. این شعر میگه عشق ترکیبی از تاریکی و نوره، هم اشک داره، هم روشنایی، هم شب داره، هم صبح. و شاید یکی از عمیق ترین پیامهاش این باشه: از خودت توقع نداشته باش در مسیر عشق بی خطا، بی احساس و کاملا منطقی باشی. عاشق بودن یعنی انسانی بودن. ما آدمیم، یعنی گاهی گریه میکنیم، گاهی کم میاریم، گاهی دل میدیم و بعدش دوباره بلند میشیم. حافظ نمیخواد ما رو نصیحت کنه، فقط میگه اگه راهی رو با دل انتخاب کردی، خودت رو بابت احساساتت سرزنش نکن و آرامش در همین پذیرش به دست میاد. پذیرش خودمون با همه ضعف‌ها، تردیدها و احساساتی که گاهی دوست نداریم داشته باشیم. پذیرش مسیر زندگی وقتی همه چیز دقیقاً اونطوری که می‌خواستیم پیش نرفته. حافظ انگار به ما یادآوری میکنه که آرامش همیشه از تغییر شرایط نمیاد. گاهی از پذیرفتن همون چیزی میاد که هست. همین لحظه شرایط رو بپذیریم. با خودمون نجنگیم. با احساساتمون دشمنی نکنیم و به جای انکار کمی مهربونتر نگاه کنیم. این پذیرش میتونه تو کار، تو روابط، تو تصمیم هایی که قبلا گرفتیم و حتی اشتباه هایی که کردیم هم معنا پیدا کنه. وقتی میپذیریم اون انرژی جنگیدن کم میشه و راه آرام شدن بازتر میشه. شاید پیام پنهان این شعر همین باشه. قبل از اون که بخوای همه چیز رو درست کنی یا به قول معروف کنترل کنی، اول بپذیر و بذار دلت نفس راحت تری بگیره. اون وقت میتونی تصمیم‌های بهتری بگیری که اگر به صلاحت بود شرایط رو تغییر بدی.
دوستهای خوب رها، حالا که شعر به پایان رسید کمی سکوت کنیم. امیدوارم از این تغییر ساختار راضی بوده باشید. ببینید کدوم بیت یا کدوم جمله از تفسیر بیشتر به دلتون نشسته. اگه دوست داشتین تو کامنت ها بنویسین شعر امروز دلتون رو به کدوم سمت برده. امیدوارم این همنشینی کوتاه با حافظ ذره‌ای از سنگینی دلتون کم کرده باشه. تا دیدار بعدی با دلتون مهربون بمونید.